رقابت حبیب نورمگومدوف و کنور مکگرگور با پیروزی حبیب نورمگومدوف داغستانی به پایان رسید. محاربه بدون قاعده این دو نفر شب 6 اکتبر در شهر لاس وگاس امریکا صورت گرفت. در دور چهارم رقابت مکگرگور به فشار نفسگیر کننده حبیب نورمگومدوف تاب نآورد و تسلیم شد. همین طریق نورمگومدوف عنوان قهرمان جهان در محاربه‌های UFC را حفظ نمود. بعد پیروزی ورزشگری روس در بین اعضای دو گروه جنجال و زنازنی برخاست و از این سبب مراسم سپردن کمر در حضور مخلصان را لغو کردند. هر دو رقیب بعد خاتمه نبرد تالار را ترک کردند. بنا به گزارش‌ها حبیب نورمگومدوف برای شرکت در این مسابقه $2 میلیون و کنور مکگرگور $3 میلیون جایزه میگیرند. در تاجیکستان نبرد دو طرف را جوانان گروه در تالارهای مرکزهای بوکمکری و یا طربخانه‌ها و کلوب‌ها تماشا می‌کردند.